اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك امرا. ای پیامبر، هرگاه خواستید زنان را طلاق دهید، پس آنها را در زمان آغاز عده طلاق دهید، به حساب عده را نگه دارید و از الله که پروردگار شماست بترسید. نه شما آنها را از خانه هایشان بیرون کنید و نه آنها بیرون روند، مگر آنکه کار زشت آشکاری مرتکب شوند، و این حدود الله است و هر کس از حدود الله تجاوز کند پس مسلماً به خود ستم کرده است. تو نمیدانی شاید الله پس از آن وضع تازه‌ای فراهم آورد که به صلح و آشتی منجر شود. فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ أَوْ فَارِقُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ وَأَشْهِدُوا ذَوَيْ عَدْلٍ مِّنكُمْ وَأَقِيمُوا الشَّهَادَةَ لِلَّهِ ذَلِكُمْ يُوعَظُ بِهِ مَنْ كَانَ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ومن يتق الله يجعل له مخرجا. پس چون آنها را طلاق دادید و عده آنها به سر رسید، آنها را به طرز شایسته ای نگه دارید یا به طرز شایسته ای از آنها جدا شوید و دو فرد عادل از خودتان را گواه بگیرید و شهادت را برای الله برپا دارید. این حکمی است که کسی که به الله و روز قیامت ایمان دارد به آن پند و اندرز داده می شود و هر کس که از الله بترسد الله راه نجاتی برای او قرار می دهد. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قد جعل الله لكل شيء قدرا. و او را از جایی که گمان ندارد روزی می دهد و هر کس بر الله توکل کند پس همان او را کافی است. بیگمان الله فرمان خود را به انجام می رساند. مسلماً الله برای هر چیزی اندازه‌ای قرار داده است. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من امره یسرا. و کسانی از زنانتان که از عادت ماهانه مایوس شده اند اگر شک کردید عده آنها 3 ماه است و نیز آنها که حیض نشده اند و عده زنان باردار این است که بار خود را بگذارند و هر کس از الله بترسد الله کارش را برایش آسان می سازد. ذلك امر الله انزله الیکم
ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له اجرا. این فرمان الله است که بر شما نازل کرده است و هر کس از الله بترسد الله گناهانش را از او می‌زداید و می‌بخشد و پاداش او را بزرگ می‌گرداند. اسکنوهن من حیث سکنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى. آنان را در حد توانتان هر جایی که خودتان سکونت دارید سکونت دهید و به آنها زیان نرسانید تا عرصه را بر آنان تنگ کنید و پیش از پایان عده مجبور به ترک منزل شوند و اگر باردار باشند نفقه آنها را بدهید تا آنکه حمل خود را بگذارند. پس اگر فرزندتان را برای شما شیر می‌دهند مزدشان را بپردازید و این کار را به نیکی و با مشورت همدیگر انجام دهید و اگر به توافق نرسیدید پس زن دیگری به درخواست شوهر او را شیر دهد. لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر یسرا. آنان که دارا و ثروتمند هستند باید از دارایی و ثروت خود انفاق کنند و کسی که تنگ دست است پس باید از آنچه که الله به او داده انفاق کند. الله هیچ کس را جز به اندازه توانایی که به او داده مکلف نمی کند. الله به زودی بعد از سختی و تنگ دستی آسانی و گشایش قرار می دهد. وكأين من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا. چه بسیار اهالی آبادی ها که از فرمان پروردگارشان و فرمان پیامبران او سرپیچی کردند، پس ما به شدت از آنها حساب کشیدیم و به عذابی سخت و سهمناک آنان را عذاب کردیم. فذاقت وبال امرها وكان عاقبت امرها خسرا. پس آنها طعم عقوبت کار خود را چشیدند و سرانجام کارشان زیان بود. اعد الله لهم عذابا شديدا فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا. الله عذاب سختی برای آنها آماده کرده است، پس ای خردمندانی که ایمان آورده اید از الله بترسید، محققاً الله ذکر را به سوی شما نازل کرده است. رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا
يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا. و نیز پیامبری به سوی شما فرستاده که آیات روشن الله را بر شما می‌خواند تا کسانی را که ایمان آورده اند و کارهای شایسته انجام داده اند از تاریکی ها به سوی نور بیرون آورد و هر کس به الله ایمان آورد و کار شایسته انجام دهد الله او را به باغ‌هایی از بهشت وارد می‌کند که از زیر درختان آن نهرها جاری است، جاودانه در آن بمانند. به راستی الله رزق و روزیش را نیکو گردانیده است. الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. الله همان کسی است که 7 آسمان را آفرید و از زمین نیز همانند آنها را آفرید و فرمان الله پیوسته در میان آنها نازل می شود تا بدانید که الله بر هر چیز تواناست و آنکه علم الله بر همه چیز احاطه دارد.